سلام به همه دوستان، دکتر استقامت هستم در خدمتتون. امروز قراره یه راز بزرگ تو دنیای معامله‌گری رو با هم کشف کنیم. یه حقیقتی که میتونه نگاهتون به کل بازار رو برای همیشه عوض کنه. امروز میفهمیم که چرا سوال درست چه قیمتی نیست، بلکه چه زمانی هستش. پس بیاین شروع کنیم. این آمار رو احتمالاً همه شنیدیم. 95% معامله‌گرا ضررده هستن. بله، یه آمار واقعا تکون دهنده است. اما چرا؟ دلیلش چیه؟ واقعا بیشتر آدم فکر میکنن جواب توی یه اندیکاتور خفن‌تر یا یه تحلیل پیچیده تر یا پیدا کردن یه سری خطوط جادویی روی چارته، ولی حقیقتش اینه که جواب اصلا اونجا نیست. مشکل تمرکز روی قیمت به جای زمان هستش و اینجا هستش که نقش مخفی زمان خودش رو نشون میده به عنوان صاحب اصلی سناریوی بازار. خب این اسلاید دقیقاً اصل مطلب رو نشون میده. این همون تغییر دیدگاهی که ازش حرف میزنم. سمت چپ ذهنیت یه معامله‌گر معمولیه، دائم داره از خودش میپرسه کجا بخرم کجا بفروشم، یعنی همیشه در حال واکنشه. اما سمت راست این دیگه یه دنیای دیگه است. ذهنیت پول هوشمند. سوالش این نیست که چه قیمتیه، سوالش اینه که چه زمانی باید دنبال موقعیت بگردم. اونها بر اساس یه برنامه از پیش تعیین شده عمل میکنن، نه احساسات لحظه‌ای. و اینجاست که میرسیم به قلب ماجرا. ببینید، ما عادت کردیم بازار رو مثل یه نقشه دوبعدی ببینیم. فقط قیمت بالا و پایین میره. اما این اشتباهه. بازار یه محیط سه‌بعدیه. بعد سومش اون متغیر پنهان قدرتمند به نام زمانه. قیمت فقط یه بازیگره. این زمانه که کل نمایش رو کارگردانی میکنه. بیاید یه مثال بزنم براتون. بازار رو مثل یه ایستگاه قطار بزرگ تصور کنیم. شما بهترین بلیت رو دارید که تمثیلی هست از بهترین روش تحلیلی که دارید. بهترین بلیت رو دارید برای یک کوپه درجه یک. روی سکوی درست هم وایسادید. یعنی چی؟ یعنی به صورت دقیق اومدید قیمت‌ها رو تشخیص دادید. همه چی عالیه، اما اگر از ساعت حرکت قطار خبر نداشته باشید چی میشه؟ قطار میره، شما جا میمونید، تحلیلتون هم به هیچ دردی نمیخوره. کیلزون ها همون جدول زمانی حرکت قطارها هستن. پنجره های زمانی خیلی خاصی که توش حرکت های بزرگ بازار اتفاق میفته. اگه این زمان ها رو بلد نباشی همیشه از قطار جا میمونی. حالا شاید بپرسید چرا اصلا زمان اینقدر مهمه؟ مگه بازار همینجوری شانسی حرکت نمیکنه؟ جواب یک نه قاطعانه است. پشت پرده یک موتوری هست به نام IPDA یا سیستم انتقال نقدینگی بین بانک‌های بزرگ و صندوق‌های بزرگ مالی. فکر نکنید یه چیز شانسیه. یه برنامه و یه الگوریتم بسیار پیشرفته و هوشمنده. هدفش هم فقط یه چیزه: شکار نقدینگی، سوخت اصلی برای سرمایه گذاری های بزرگ، قیمت های ارزون، تولید قیمت ارزون. برای اینکه کارش رو به بهترین شکل انجام بده باید تو زمانهای مشخصی فعال بشه. همه چیزش حساب شده و مهندسیه. برای اینکه این برنامه زمانی رو بهتر بفهمیم بیایم یه کار جالبی بکنیم بچه‌ها. بیایم یه روز معاملاتی رو 24 ساعته رو مثل یک نمایش تئاتر ببینیم. یه نمایشی که هر روز اجرا میشه و همیشه هم 3 تا پرده اصلی داره. نمایش با پرده اول یعنی جلسه آسیا شروع میشه. این پرده اسمش هست انباشت. اینجا همه چی آرومه و صحنه رو آماده میکنه و تله ها رو با دقت کار میذاره. بعد میریم سراغ پرده دوم، جلسه لندن. اینجا دیگه هیجان شروع میشه. اسمش هست دستکاری. جایی که تله ها فعال میشه و یه حرکت فریبنده و سریع و در نهایت پرده سوم نیویورک. اینجا دیگه آخر داستانه. حرکت اصلی اتفاق میفته. یعنی قیمت به اون مقصدی که از اول براش تعیین شده بود میرسه. خب حالا که با ساختار کلی نمایش آشنا شدیم، وقتشه با بازیگرای اصلی این داستان روزانه هم آشنا بشیم. هر جلسه یه شخصیت داره و یک وظیفه و نقش خاصی داره. اول از همه معمار رو داریم، یعنی جلسه آسیا. خیلی آروم، خیلی دقیق میاد یک محدوده خوشگل میسازه و تله ها رو آماده میکنه. بعد نوبت میرسه به شکارچی.
یعنی لندن. این یکی دیگه شوخی نداره، خیلی تهاجمی میاد، با اون نقدینگی هایی که آسیا ساخته حمله میکنه و آخر سر نیروگاه وارد میشه. یعنی با تمام قدرت نیویورک میاد که کار رو تموم کنه. فهمیدن این شخصیت ها به ما کمک میکنه که بدونیم تو هر مرحله از روز باید منتظر چه نوع حرکتی باشیم. و حالا میرسیم به اوج داستان. مهمترین اتفاقی که باید یاد بگیرید اون حرکت فریبنده‌ای هستش که در بازار لندن و پرده دوم اتفاق میفته و اکثر معامله‌گرا رو به دام میندازه. بیاید کالبد شکافی کنیم ببینیم این شکارچی چطوری اتفاق میفته و چجوری شکار خودش رو به دست میاره. قدم اول آسیای سقف و کف مشخص میسازه و بالا پایینش کلی استخر نقدینگی ایجاد میکنه. بالای سقف و کفی که ساخته یه محدوده تمیز و خوشگل. قدم دوم لندن باز میشه با یه حرکت خیلی سریع و شدید در جهت مخالف اون چیزی که نیت اصلی بازاره. حرکتش رو انجام میده. به این میگن سوینگ یهودا. قدم سوم این حرکت میاد استاپلاس ها رو میزنه و اونایی که فکر میکنن شکست اتفاق افتاده رو تو جهت اشتباه سوار میکنه. قدم آخر حالا که بازار رو با نقدینگی بسیار بالا که سوخت اصلی حرکت بازار هستش پر کرده، توی پرده نیویورک با تمام قدرت برمیگرده و حرکت واقعی روز شروع میشه. پس حواستون باشه این حرکت ها اتفاقی و شانسی نیست، یه باگ تو سیستم نیست، کاملا عمدیه. هدفش اینه که اکثریت معامله‌گرا رو قبل از شروع حرکت اصلی در سمت اشتباه بازار قرار بده. خب تا اینجا فهمیدیم بازار چطوری ما رو فریب میده. حالا سوال اینه یه معامله‌گر حرفه‌ای با این اطلاعات چی کار میکنه؟ جواب اینه که اون سعی نمیکنه آینده رو پیش بینی کنه. اون فقط با یه نقشه‌ای از پیش تعیین شده به حرکت بازار واکنش نشون میده. ذهنیت یه حرفه‌ای رو ببینید خیلی ساده است. قانون اول تو پرده اول یعنی آسیا اصلا معامله نمیکنه، فقط تماشاچیه. قانون دوم تو پرده دوم یعنی لندن اون حرکت فریبنده رو زیر نظر میگیره. اون سوینگ یهودا براش یک چراغ سبز، یک تاییدیه است. قانون سوم صبر میکنه، مثل یک تک تیرانداز منتظر میمونه تا روند واقعی خودش رو نشون بده و وقتی همه چی مشخص شد به حرکت اصلی بازار ملحق میشه. به همین سادگی. ولی یه امای بزرگ وجود داره. شما میتونید بهترین استراتژی دنیا رو داشته باشید، بهترین زمان بندی رو بلد باشید، ولی اگه این قطعه آخر پازل رو نداشته باشید همش بیفایده است. و اون قطعه چیه؟ مدیریت ریسکه، یا به قول معروف قانون بقا. این عدد رو به خاطر بسپارید. این مهمترین عددیه که تو این حرفه وجود داره، 1%. این یه قانونیه که نباید هرگز شکسته بشه. هرگز و تحت هیچ شرایطی بیشتر از 1% سرمایه‌تون رو روی یک معامله ریسک نکنید. این بیمه عمر شما تو بازاره و این اسلاید بهتون نشون میده که چرا اون قانون 1% انقدر حیاتیه. ریاضیات جبران ضرر خیلی بی‌رحمه. نگاه کنید. اگه 20% از حسابتون از دست بدید، باید 25% سود کنید تا فقط برگردید سر جای اولت. اگه نصف سرمایت رو از دست بده، یعنی 50% از دست بره، باید 100% سود کنید، یعنی سرمایتون رو 2 برابر کنید، فقط برای اینکه به نقطه صفر برسید. و اگه خدایی نکرده 70% ضرر کنی، برای جبرانش به 230% سود احتیاج داری که خب تقریبا غیر ممکنه. پس یادتون باشه اولویت همیشه و همیشه حفظ سرمایه است. و در آخر میخوام شما رو با این سوال تنها بذارم. از خودتون بپرسید آیا شما دارید به هر بالا و پایین رفتن قیمت به این نویزای بازار واکنش نشون میدید، یا اینکه دارید یاد میگیرید که چطور برنامه زمانی روزانه بازار رو بخونید؟ آیا هنوز دارید با قیمت کشتی میگیرید یا میخواید با زمان همراه بشید؟ آیا هنوز دارید با قیمت کشتی میگیرید یا میخواید با زمان همراه بشید؟ انتخابش با شماست.